سرور و سربان ما، امام علی رحمان ما، اسماعیل دوران ما، امام علی رحمان ما. با نیکیت ماندی نشان در قاموس دور و زمان، با نام فرزندان ما، امام علی رحمان ما. وطن مقدسی برای من مقدسی برای من. وطن در نور سینه جای دوست گردد، نکن ز مادری وطن برای من نکن ز مادری وطن برای من. برای من
وطن وطن مقدسی برای من مقدسی برای من وطن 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 درون سینه جای دوست گردن نکن ز مادری وطن برای من نکن ز مادری وطن برای من وطن وطن برای من وطن وطن. آدمان بس آن همه جنگ و جدال احسان کنید، هر دلی افسرده را با لطف گلباران کنید، کینه‌جو و بد نگشته عاشق نیکی شوید. هر کجا باشد عزیزان دوست را پرسان کنید، مرزها را پر کنید از نخل عشق و آرزو، تا دهد بر قطره های جان خود باران کنید. جنگجویان را نمانید از کمین بالا شوند، بر دفاع صلح و امنیت سزد طوفان کنید. بس دیگر مکر و ریا، بخل و حسد ای آدمان، خوش بود به کینگی را در وطن اعلان کنید. این مهنی آفتابی آشیانی عاشقان است، با تاجیکستان است، آبهای مصفایش چون شیر مادران است، مادر و ما چو جان است. آبهای مصفایش چون شیر مادران است، مادر و ما چو جان است. این ملک تاجیکان است. شادمان مهدی ضیا و فرهنگ کلابی باستان است، تاریخی نیاگان است. مهدی ضیا و فرهنگ کلابی باستان است، تاریخی نیاگان است. بامی جهان که امروز مشهوری جهان گشتم، مشهوری جهان گشتم. یا خود و لعل و مرجان در سرزمینی آن است، بامه در این جهان است. یا خود و لعل و مرجان در سرزمینی آن است، بامه در این جهان است. این ملک تاجیکان است. سپهر است، خورشید در سپهر است. آوازی بلبلانش جان بخشی گلستان است، دروازی گل فشان است. آوازی بلبلانش جان بخشی گلستان است، دروازی گل فشان است. این ملک تاجیکان است. سازی شریفی جوره بخشد فرح به دلها،
بخشد فرح به دلها. این ملک تاجیکان است، فرزند این دیار و استاد مطربان است، فرهنگ جاویدان است. این ملک تاجیکان است، فرزند این دیار و استاد مطربان است، فرهنگ جاویدان است. این ملک تاجیکان است، این ملک تاجیکان است. پیشوای معظم ملت، اساسگذار صلح و وحدت ملی، برای کشادن نقها چنین گفته بودند: با ناخن باشد هم باید از دل سنگ خارا راه را کشاییم تا راهی سغد و بدخشان، دوشنبه و خجند، کلاب و درواز و خاروخ در 4 فصل سال برای مردم کشاده باشد. بگذار دروازه زرفشان و بدخشان، راه ماشینگرد نقب انزاب و شرشر کپروک زرین گردد که چون دوام سلسله شاهراه ابریشم قسمت‌های مملکت را با پایتخت آن بپیوندد. حق دارم از زمین تا
شان و شرافت، وطن مادری بخت و سعادت، وطن مادری بخت و سعادت، وطن چشمه صاف جوانی، وطن چشمه صاف جوانی، وطن منزل با نزاکت، وطن منزل با نزاکت. بنا به پاک تو من سر بلندم، بنا به پاک تو من سر بلندم، وطن گویا مدام رقصم و خندم، وطن گویا مدام رقصم و خندم. شیرین چوپندم، حزیز سالم و شیرین چوپندم، حزیز سالم و شیرین چوپندم. علای وطن بیبندی جانم، بدان که زادهی اکرم کنم، بدان که زادهی اکرم کنم. همه محتاج کاری نسل شما،
مبارک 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 آسودگی و دولت فیروز مبارک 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 آسودگی و دولت فیروز مبارک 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 در کشور آزاد زفر پیشه زیبا در کشور آزاد زفر پیشه زیبا اعجاز هنر همتی هر روز مبارک اعجاز هنر همتی هر روز مبارک روز عید افروز مبارک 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 آسودگی و دولت فیروز مبارک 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 آسودگی و دولت فیروز مبارک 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 گلشن ما شد آواز دستی هنر گلشن ما شد خوش باش تو راهی دید افروز مبارک خوش باش تو راهی دید افروز مبارک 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 روز عید افروز مبارک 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 آسودگی و دولت فیروز مبارک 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 آسودگی و دولت فیروز مبارک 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 با سرعت ادامه دارد.
بکوشیم رای ما هر روز و هر شب، نگویم که کسان و چون بسازه، بکوشیم رای ما هر روز و هر شب، نگویم که کسان و چون بسازه. آزاده است کفتری امید زیبایش در فضای سبز پرواز است. باد استقلال جاوید در فضای تاجیکستان، در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. باد استقلال جاوید در فضای تاجیکستان، در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. خورشید استقلال فیض میریزد با جان ما، زنده و پاینده می‌دارد پرچم سبز و زبان ما. باد استقلال جاوید در فضای تاجیکستان، در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. استقلال جاوید در فضای تاجیکستان، در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. استقلال تخت ابرنگ است استقلال، هموطن باری من و تو پرچم رنگ است استقلال. باد استقلال جاوید در فضای تاجیکستان، در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. چون عشق و درمان. باد استقلال جاوید در فضای تاجیکستان، در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. در دلی من در دلی تو هموطن چون عشق و درمان. یارم به ناز آمد افسانه ساز آمد، یارم به ناز آمد افسانه ساز آمد. با شیوه خدا داد هی جانه هی جانه
دنیای راز آمد ای جانه ای جانه دنیای راز آمد ای جانه ای جانه در کاکلی زرفشان عطری چمن پریشان ای از عشقی نو خبردار یک شامی هم برفشان یارم به ناز آمد ای جانه ای جانه افسانه ساز آمد ای جانه ای جانه یارم به ناز آمد ای جانه ای جانه افسانه ساز آمد ای جانه ای جانه ناز ناز نازمی یاری شکر نازمی ناز ناز نازمی یاری شکر نازمی ای یاری خوش بدیده ناز ناز نازمی ای صبحی نو دمیده یاری شکر نازمی ای عشقی نو رسیده ناز ناز نازمی زیب و فرد بدیده یاری شکر نازمی ناز ناز نازمی یاری شکر نازمی ناز ناز نازمی یاری شکر نازمی با پنجه فریشته یاری شکر نازمی ندفتری گلستان نامی تو را نوشته آمان آمان ناز ناز نازمی یاری شکر نازمی ناز ناز نازمی یاری شکر نازمی اصلی اصلی خنده و خشمت اصلی غزلی غزلی نگاهی چشمت غزلی اصلی اصلی خنده و خشمت اصلی غزلی غزلی نگاهی چشمت غزلی چمنی خاطر و حرف و هجایت اصلی پشت گلهای لبت شرم و حیایت اصلی همه لطف و همه مهر و همه اجازی نظر نفس و زمزمه و ساز و نوایت اصلی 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 خنده و خشمت اصلی غزلی غزلی نگاهی چشمت غزلی اصلی اصلی خنده و خشمت اصلی غزلی غزلی نگاهی چشمت غزلی دوران 30 سالی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان ساحه‌های کشاورزی مملکت، چارواداری، پرنده پروری و ماهی پروری پیش رفته بر رشد ساحه‌های ذکر شده تکانی جدی بخشیدند. در دوران صاحب استقلالی در کشور باغ و تاکزارهای زیاد بنیاد گردیده که حالا در حفظ امنیت آذوقواری مملکت نقشی نظررس می‌بازد. امروز خادمان فرهنگ در بناهای زمانوی، قصرهای فرهنگ، کتابخانه‌های عاموی، آثارخانه‌ها و مکتب‌های زمانوی، موسیقی و صنعت، تئاترهای کسبی به مردم خدمت می‌نمایند.
تو در شاخی وفا خودلک بگو دیگر تو در شاخی وفای کی همچو من مرغی غزل خوانداری کی همچو من مرغی غزل خوانداری گلشن دیگره تو هرمان داری یا گلشن دیگره تو هرمان داری
تاجیکستانی عزیزم مادری جانی عزیزم بتوانی باشی به من لیک به تو من نتانم بتوانی باشی به من لیک به تو من نتانم بتوانی باشی به من لیک به تو من نتانم نصرت آفر تاجیکی من خوشگل و خوشحال شد سرنوشت عمر نکش پیکی استقلال شد سرنوشت عمر نکش پیکی استقلال شد شعله زد از مشرقی تاریخ آزادی چو شمس شعله زد از مشرقی تاریخ آزادی چو شمس صبح میهن جاودانم از هر اقبال شد صبح میهن جاودانم از هر اقبال شد تاجیکی من تاج شاهی بر سرت زیبنده باد پرچمی آزادی ما تا ابد رخشنده باد پرچمی آزادی ما تا ابد رخشنده باد پیشه بختی مرادت سبز بادا چون بهار در لبانت جاودانه گل شکوفته خنده باد در لبانت جاودانه گل شکوفته خنده باد نصرت آفر تاجیکی من خوشگل و خوشحال شد سرنوشت عمر نکش پیکی استقلال شد سرنوشت عمر نکش پیکی استقلال شد بختی تو و بختی من و بختی وطنم بختی وطنم تختی تو و تختی من و تختی وطنم تختی وطنم پیوند به نام پاک استقلال است پیوند به نام پاک استقلال است لختی تو و لختی من و لختی وطنم لختی وطنم خلق وطنم در همه جا خوشحال است در هر طرف شکوه و استقبال است این تنتنه و شادی و خندیدن ما پیوند به نام پاک استقلال است بختی تو و بختی من و بختی وطنم بختی وطنم تختی تو و تختی من و تختی وطنم تختی وطنم از بر وطن فدا نمایم جانم در جشن وطن هزار بیتش خوانم تا سرور ما امام علی رحمان است جاوید چو ملتم یقین امانم بختی تو و بختی من و بختی وطنم بختی وطنم تختی تو و تختی من و تختی وطنم تختی وطنم تختی وطنم تختی وطنم دستان تاجیک در دوام 30 سال استقلال جمهوری تاجیکستان با ابتکار پیشوای معظم ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در مرکزهای تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری تالارهای ورزشی نمونوی ساخته به استفاده داده شدند که مثلشان تا زمان استقلال جمهوری دیدن امری محال بود. خدمت نهایت بزرگ و شایسته تحسین پیشوای معظم ملت
اساسگزار صلح و وحدت ملی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان بود که در زمان صاحب استقلالی ورزشگران تاجیک در مسابقه های دعوت های مشترک المنافع اروپا و جهان پیروز گردیدند. شکر استقلال کشور پاره ها با هم شدند. شکر بخت پایدار پیشوا داریم افتخار، پیشوا داریم افتخار، به ملال زحمتی پیوستش، به ملال زحمتی پیوستش، گل گل افشان چون بهار، گل گل افشان از مهن چون بهار. تاجیکستان ملک مردانی بهار، با چنین یک پیشوایت هیچگاه، با چنین یک پیشوایت هیچگاه خار در دنیا نگردی ای دیار، خار در دنیا نگردی ای دیار، خار در دنیا نگردی ای دیار.
کشاده با همت زیاده بردی برای دنیا نور و صفای ملت نور و صفای ملت با چهره کشاده با همت زیاده بردی برای دنیا نور و صفای ملت با چشم دهر بردی سیمای دلکشش را تا منبر جهانی بردی صدای ملت بردی صدای ملت با چشم دهر بردی سیمای دلکشش را تا منبر جهانی بردی صدای ملت بردی صدای ملت کردی دوای ملت ای رهنمای ملت ای رهکشای ملت ای پیشوای ملت. در زمان 30 سال استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان با نظر داشتی آنکه تندرستی یکی از ساحه‌های مهمترین اجتماعی می باشد، حکومت جمهوری تاجیکستان در دوران استقلال مبلغ گذاری ساحه تندرستی را همه سال زیاد می کند. در این دوره زیاد از 1300 مؤسسه نوی طبی بنیاد گردیده هزاران کادرهای دارای معلومات عالی تیار کرده شدند که بیش از 68% را زنان تشکیل می‌دهند. لیوای عالی سامانی شکوه و شهرت و شانی به هر جایی که پامانی نگهبانت خدا باشد. فنا شد کلبه دشت بینا شد خانه وحدت و تو صدبازی جارمت نگهبانت خدا باشد. فنا شد کلبه دشت بینا شد خانه وحدت و تو صدبازی جارمت نگهبانت خدا باشد. شد بالا نگهبانت خدا باشد. بیامد رحمی آن یزدان و مایان داد و رحمان بیشد تاجیک با سامان نگهبانت خدا باشد. لیبای عالی سامانی شکوه و شهرت و شانی به هر جایی که پامانی نگهبانت خدا باشد. لیبای عالی سامانی شکوه و شهرت و شانی به هر جایی که پامانی نگهبانت خدا باشد. نگهبانت خدا باشد. دوامی عالی سامانی ایا امامی رحمانی بی گفت از قلب سبحانی نگهبانت خدا باشد. لیوای عالی سامانی شکوه و شهرت و شانی به هر جایی که پامانی نگهبانت خدا باشد. فنا شد کلبه دشت بینا شد خانه وحدت و تو صدهازی جان رحمت نگهبانت خدا باشد. فنا شد کلبه دشت بینا شد خانه وحدت و تو صدهازی جان رحمت نگهبانت خدا باشد. ایا ای عالی سامانی ایا امامی رحمانی امامی رحمان
تاجیکارا آوریجن خوشا پشت و پناهی تاجیکاری شکوه تاج تختم تاجیکستان بلندی های بختم تاجیکستان شکوه تاج تختم تاجیکستان بلندی های بختم تاجیکستان حفظ مرز و بوم کشور وظیفه مقدس هر یک فرد تاجیکستانی صاحب استقلال است. حکومت جمهوری بهر تشکیل نمودن ارتش ملی قدم‌های استوار گذاشته تشکیل نیروهای حربی خود را قریب از صفر آغاز نمود. دوام سالهای صاحب استقلالی ارتش ملی پایدار گردید. حفظ مرزهای دولت را پوره به دست خود گرفت. سال تا سال شرایط خدمت حربی افسران و عسکران تأمینات با تکنیک زمانوی بهتر گردیده. قشون‌های حربی جمهوری بخصوص مرزبانان رسالت خویش را با سربلندی اجرا می نمایند. با سرفرمانده عالی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان شرف هرچند فراهم بکند زندگی امکان در هر درکونه مرا زندگی آسان صد شهر عظیم است ولی نیست دوشنبه صد کوه بلند است صد کوه بلند است ولی نیست بدخشان جاودان بدخشانم وقت دیگر تبری جزو تاجیکستانم تاج بر سر تبری تاج بر سر تبری تاج بر سر تبری نسیم استقلال باغ جاودان گشتی از بلندی اقبال پیشوا تو را بخشید ارجمندی دیگر همچه آسمانت کرد سر به اوج و نیک اختر
جاودان بدخشانم وقتی دیگر تبریز جزو تاجیکستانم تاج بر سر تبریز تاج بر سر تبریز تاج بر سر تبریز تاج بر سر تبریز بلندی نباشد چون بدخشان بود شفایه گردون بدخشان بسا زوراز بر تاری دل و جان بسا زوراز بر تاری دل و جانه بسا فارم زند ناخون بدخشان بسا فارم زند ناخون بدخشان وفا و مهر و ارزانی زینجا صفا و صدق رحمانی زینجا شکوکوی زمانی زینجا شکوکوی زمانی زینجا بخارای بدخشانیست اینجا بخارای بدخشانیست اینجا بر جای تاجیک نگاه کن بر سری بالای تاجیک نگاه کن بر سری بالای تاجیک بلند است فلک دنیای تاجیک بلند است فلک دنیای تاجیک بلندی نباشد چون بدخشان بود شفایه گردون بدخشان بسا زوراز بر تاری دل و جان بسا فارم زند ناخون بدخشان بلندی نباشد چون بدخشان بلندی نباشد چون بدخشان تاجیکستان توی دارد دوستان را انتظار دوستان زیبنده و آبی روان را انتظار دوستان در بزم ما با احترام ایستادند دوستان در بزم ما با احترام ایستادند صف کشیده میزبانان میمان را انتظار صف کشیده میزبانان میهمان را انتظار تاجیکستانم مبارک روز استقلال تو در دعایم من بخوانم نصرت و اقبال تو آسمانت صاف بادا تا به هنگامی ابد
نداند هر مایو هر سال تو. فخر سازم ملتی من تاجدار و سربلند، مثل سامانی ببینم کاش دیگر حال تو. تا زبانی مادری من جانگیری کند، از خداوندم بخواهم رستم از سال تو. حیوتم بر من عزیزی مثل شیری مادرم، در جهان با جان برابر کی بود امثال تو. تاجیکستانم مبارک جشن استقلال تو، دردهایم من بخواهم نصرت و اقبال تو. تاجیکستانم مبارک روز استقلال تو، دردهایم من بخواهم نصرت و اقبال تو. خلق جمهوری تاجیکستان رو به پیشرفت نهاده. در تمام شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان انشاءات‌های ساحه معارف ساخته و استفاده داده شدند. با هدایت پیشوای معظم ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، برای بلند برداشتن دانش خوانندگان مکتب‌های همگانی، دانشجویان کالج‌ها و دانشکده‌های عالی، کارمندان کارخانه‌های صنعتی، متخصصان همه کارخانه و تشکیلات‌ها، آزمون عمومی جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است راه اندازی شده است که در این آزمون تمام خلق تاجیک برای بلند برداشتن دانش خویش کوشش‌های زیادی را به خرج داده ایستادند که یکی از اقدام‌های بزرگی زمان استقلال است. پیشوا عمل پیشکی خلق و پاخته از بحر مناجات زیره مهر و وفا از پشتی خمی خلق خدا داده خدا دشمنان را دوست کرده دور از سنگر نمود بی وطن آواره بیرون از دیاری خیش بود مردمی سرگشته را دارای بام و در نمود دارای بام و بر نمود دارای بام و بر نمود
خور را بستر نمود در رسید آوازی او در منبری بین الملل ملتی ما را بلند چون امنیت پرور نمود چون امنیت پرور نمود چون امنیت پرور نمود استقلال مارا شد بلند بخت با حکمی یزدی کشوری ما شهیوادت نشستن بر سری آمد استقلال چون مرغی همامر بام ما رخمای از شیشه‌ای پیروزی ها در جام ما رخمای از شیشه‌ای پیروزی ها در جام ما مرغی استقلال آوردم به کف آسان نبود مرغی استقلال آوردم به کف آسان نبود با تلاشی دست وعدت بندی دام ما با تلاشی دست وعدت بندی دام ما با تلاشی دست وعدت کم بندی دام ما ای دوستان ای دوستان عاشقانم دوستان زیرا که باشد دوستی دستی وفای این جهان زیرا که باشد
زندگی آباد و ارزانی شود. زیبا از نامی اساسگزاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان به اهل هنر تقدیم می گردد. سلامت باشید، سلامت باشید. احسان آفرین. در یک مهلت خیلی کوتاه خیلی محفلی زیبا کردید. من خوب در یاد دارم مثلا در شهر خارم ما خیلی باز انتظار چنین چاره‌بینی بودیم. باری اول است. پیش از همه میخواستم به همه اشتراک کنندگان، با علی سنت، فرهنگ، مثلا همه جوانانی که در اینجا بسیار فعالانه اشتراک کردند، یک چاره‌بینی خیلی فرهنگی سطح بلند را برای مردم تاجیکستان پیشنهاد کردید. از صمیم قلب تبریک و تهنیت میگویم به شما. احسان آفرین. خوب است. همین است. انشاءالله باز کوشش میکنیم در یک جایگی زحمت میکشیم، وطن ما را باز هم آباد و زیبا میکنیم. مردم ما مخصوصا مردم ولایت مختار کردستان بدخشان با زندگی از این هم خوبتر و بهتر سزاوار است. حقوقی معنوی دارد. ما داریم. بار دیگر جشن 30 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان با همه شما تبریک و تهنیت میگویم. هرچه آرزوی آمالی که در قلبتان است، در دل و نیتتان است، همه را نصیبتان گرداند. سلامت باشید. خوشبخت باشید. یک جا تشکر.